شبی که در طوس به خاکم سپردند، کسانی خواستند مزارم بسوزانند، آتش بزنند این حماسه ساز خفته را. کاش کالبدم می سوزاندند و شاهنامه را، نه که شاهنامه روزگاری جام جم بود در چشم ایرانیان. اینک که نشسته اید به تماشا، زمانی که دیگر چیزی برای تماشا نیست. دشمنان 300 به 300 شاهنامه می سوزانند و 300 به 300 شاهنامه ها می کشند و عذاب تکان نمی خورد. عذاب تکان نمی خورد. 1000 سال از مرگ من گذشته بود. در این تاریخ ناسپاس دون پرور، بیدادی که بر فردوسی رفته همانند ندارد، همانند ندارد. در این بیابان، در بیابان کبیر، تک درختانی بودیم سایه سا، رودکی و ابو شکور و عنصری و فردوسی. این همه تبر بر تن ما نزنید، این همه تبر بر تن ما نزنید. خون می پاشد از تنه این درختان، خون واژه ها، خون گات ها، خون حماسه های شاهنامه که از رخساره های پرخون می گوید. ابر خونین و خون دو دیده، رود خون و دل خون، خونگری و تیغ خون ریز خونچکان و شبی خون. سرخ است این شاهنامه که من سرودم، که این سرزمین سرخ است. و این وطن، و این وطن، چه کنیم با این همه زخم که بر تن مادرمان نشسته؟ دیدید مادرانی را که فراموشی میگیرند و حتی نام خود نیز از یاد میبرند. دور باد از ما و مادرمان این فراموشی، دور باد. و اما شمایان، و اما شمایان می آیید و به خیال خوش می پندارید که کار ایران می توانید یک سره کنید و زبان فارسی را همچون رستم به ته چاه فراموشی بسپارید. می آیید اما نمی مانید.
کنار هم می ایستیم و با چشمانی خیس از اشک نامی را فریاد می کنم، نامی که در شاهنامه 800 بار گفتم و شنیده